خب امروز میخوام بهتون یاد بدم که چطور نقاشیاتونو یا عکساتونو به ساده ترین روش پاسپارتو کنید. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز همونطور که گفتم میخوام بهتون یاد بدم که چطور به یه روش خیلی ساده آثارتون رو توی خونه پاسپارتو کنید. ولی اول از همه میخوام بگم پاسپارتو چی هستش برای دوستانی که حالا مبتدی هستن و نمیدونن. پاسپارتو یک حاشیه مقوایی هستش که دور اثر هنری ما یا عکس ما در واقع قرار میگیره. کارش چیه؟ اولین کارش اینه که در واقع اثر ما رو خیلی شسته رفته و تر و تمیز و قشنگ میکنه و یه نظمی به اثر ما میده. دومین کارش اینه که یه فضای تنفس بین قاب و نقاشی ایجاد میشه که وقتی مخاطب داره نقاشی شما رو میبینه توجهش به نقاشی شما در واقع جلب میشه. سومین کارش هم اینه که یه فاصله بین قاب و نقاشی ایجاد میشه که به نقاشی شما آسیبی وارد نشه. برای همین به نظر من خیلی بهتره اگه کاراتون رو میتونین توی خونه حتما پاسپارتو بکنین که خیلی مرتب و منظم بشه. از چه مقوایی استفاده بکنین؟ به نظرم از هر مقوایی میتونین استفاده بکنین نسبت به اون اثری که حالا دارین روش کار میکنین. فقط مقوایی خیلی نازک و ضعیف و در واقع زود پاره بشوی نباشه. نقاشی حرفه‌ای رو معمولا با مقواهای ماکت پاسپارتو میکنن که یک ضخامت 1 میل تا 3 میلی داره که یه ارتفاعی در واقع بین اثر و پاسپارتو ایجاد میکنه و عمق میده در واقع به نقاشی شما یه مقدار. ولی از مقواهای دیگه هم میتونین استفاده بکنین. من الان از یه مقوایی که موجود داشتم میخوام استفاده بکنم. 2 تا نقاشی داشتم همینجوری رو کاغذ A4. میخوام برای حالا تست یکی از اینها رو الان پاسپارتو بکنم که ببینین. کاتر نیاز دارین و خطکش فلزی بهتره که داشته باشین که یه خطکش محکمتر و جوندارتریه. بریم انجام بدیم با هم ببینیم چه جوری پیش میره. خب توی قدم اول کاری که ما میکنیم اول ابعاد اون نقاشیمون یا عکسمون رو اندازه گیری میکنیم که کاغذ من کاغذ A4 هستش. سایز استاندارد 21 در 29.5 هستش سایز کادر من. حالا وقتی سایزتون رو به دست آوردین میخواین انتخاب بکنین که کادر شما، کادری که میخواین دورش داشته باشین چند سانت باشه. میخواین 3 سانت باشه، 5 سانت باشه، 7 سانت باشه. این کاملا سلیقه شخصی شماست. معمولا بین 3 تا 5 سانت سایز خوبی هستش برای کادر. انتخاب میکنیم. مثلا من الان میخوام این اطرافش 5 سانت کادر داشته باشه. از هر طرف 5 سانت. خب برای همین میخوام الان یک مقوایی ببرم که سایز اثر هنری من باشه به علاوه 5 سانت های اطرافش. یعنی میشه چجوری؟ یعنی که من این 21 سانت ارزم رو به علاوه 2 تا 5 سانت میکنم و 29.5 سانت طولم رو به علاوه 2 تا 5 سانت میکنم که میشه چقدر؟ میشه 31 سانت در 39.5 سانت. یعنی ما الان در درجه اول کاری که میکنیم یک مقوای 39.5 سانتی در 31 سانتی برش میزنیم. من مقوامو برش دادم سایز 39.5 در 31 سانت. خب الان میخوام حاشیه هام رو اندازه گیری بکنم. گفتم از هر طرف 5 سانت علامت میزنم و جدا میکنم. از هر طرف 5 سانت. بعد نقاط رو به هم دیگه وصل میکنم. حالا الان نقاطی رو که اندازه گیری کردم رو به هم دیگه میخوام وصلشون کنم. خب من خط کشیامو انجام دادم. کادر وسطم در اومد که میشه همین کادری که در واقع هم اندازه کادر نقاشی منه. حالا نکته اینجا چیه؟ ما اگه کل این رو برش بزنیم و این رو خارج بکنیم، وقتی مقوامون رو بذاریم روی نقاشیمون، نقاشی از توش میفته بیرون، چون دقیقاً لب به لب این برش خورده. کاری که الان میکنیم به اندازه 1 میل از هر طرف 1 یا 2 میل، حالا این بسته
بستگی به خودتون داره. اگه کادرتون خیلی خالی داره میخواین بیشتر داخل بشه، میتونه مثلا چند میل اضافه تر باشه. به اندازه 1 یا 2 میل داخل این کادر رو هم من خط کشی میکنم که بیفته روی نقاشی من این کادر. من تصمیم گرفتم که نیم میل این کادرم رو اندازه گیری بکنم از هر طرف. خب ببینیم به چه صورت شد. نمیدونم مشخص هستی یا نه. الان اینجا ما 2 تا خط داریم. این در واقع اون حاشیه‌ایه که اضافه من اومدم داخل و اندازه گیری کردم. حالا بریم سراغ برشش. نکته‌ای که در مورد برش باید بهش دقت بکنین اینه که وقتی خطکشتون رو میذارین حتما به سمت داخل خطکش برشمون رو میزنیم. یعنی چی؟ یعنی که اگه شما الان به طور مثال این قسمت که کادر شما هست بخواین کاترتون رو بذارین به سمت بیرون، اگر دستتون سر بخوره، خطا بره، لیز بخوره، به هر دلیلی کاتر شما میزنه و کادر شما رو خراب میکنه. ما این اتفاق رو نمیخوایم که برامون بیفته. برای همین همیشه خطکش رو جایی میذاریم که برش داخلی ما رو بزنه، قسمتی که در واقع نیاز نداریم و اگرم خراب بشه در واقع دلمون نمیسوزه. خطکشمون رو که میذاریم دستمون رو خیلی محکم روی خطکش میذاریم. توجه داشته باشین که شستتون و اینا خیلی در دسترس نباشه، چون تلفات جانی زیاد بوده. ممکنه 1% کاتر بزن اصلا انگشت شما بره. واسه همین خطکش باید خیلی محکم گرفته بشه که سر نخوره، این ور نشه اون ور نشه، که خدای نکرده کاتر به دستتون نخوره. کاترتون رو هم حتما تیز بکنین وقتی میخواین برش ها رو بزنین و کند نباشه که مقواتون رو به اصطلاح نکنه. حالا الان برشامو میزنم. دوباره این حرکت رو میرم که کامل برش انجام بشه. حالا کادر داخلیم رو که برش زدم خارج میکنم به این صورت. این دیگه قسمت اضافه کار ماست و دیگه به دردمون نمیخوره. میتونیم بعداً از این به عنوان یه پاسپارتوی دیگه هم حتی استفاده بکنیم. کارم رو برمیگردونم و این میشه در واقع پاسپارتوی من که نقاشی وسط این قرار میگیره به این صورت. لکم داره نقاشی. الان دیدم تازه. میبینین کاملا لب به لب روی نقاشی قرار گرفت. حالا ما باید این رو از پشت فیکس بکنیم. قشنگ کاغذمون میفته تو همین کادری که اندازه گیری کردیم. هر چقدر مرتب‌تر و منظم‌تر این کار رو انجام بدین، پروسه کارتون موقع اجرا راحت‌تر میشه. من خودم کاری که میکنم چسبامو یه سره میزنم برای اینکه یه وقت باز نشه، چسب کنده نشه. همیشه سعی میکنم که یه تیکه بزنم، ولی شما میتونین 4 طرف هم این چسب رو بزنین. خیلی شل این 2 تا چسب رو اینجا میزنم که فقط این یه خورده ثابت باشه. بعد با چسب کاغذی شروع میکنم اطرافش رو محکم چسب میزنم. به این صورت. حالا شما تمیزتر از منم کار کردین که چه بهتر، چون پشت کاره من فقط میخوام که خیلی محکم و خوب بشه. ببینین الان دیگه وقتی این گوشه ها رو دست بزنین، بذارین از نزدیک بهتون نشون بدم. ببینین اصلا خیلی جای خالی نداره، چون چسب یک دست خورده شده کاملا فیکس شد. به این صورت شد نتیجه نهایی پاسپارتومون که تمیز و مرتب و منظم انجام شد.
خب اینم از نتیجه کارمون. امیدوارم که توی خونم بتونین اجرا کنین. حالا توی ویدیوهای بعدی با مقوای ماکت هم حتما بهتون یاد میدم. خواستم فعلا ساده ترین روش رو یاد بگیرین که اگه دوست داشتین توی خونه اجراش بکنین. ممنون میشم اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.